اسپوکن تیوتوریال در کانستراکتور اوورلودینگ در جاوا خوش آمدید. در این برنامه یاد میگیریم که کانستراکتور اوورلودینگ چیست و اوورلود کردن کانستراکتور. در اینجا ما از اوبونتو ورژن 11.10 OS، جاوا دیولپمنت کیت 1.6، اکلیپس 3.7.0 استفاده می کنیم. برای این برنامه شما باید بدانید که چگونه کانستراکتورز در جاوا را با استفاده از اکلیپس ایجاد کنید. اگر نه، برای برنامه‌های مربوطه لطفاً به وبسایت نشان داده شده مراجعه کنید. کانستراکتور اوورلودینگ چیست؟ مالتیپل کانستراکتورز را برای کلاس تعریف کنید. آنها باید در تعداد و نوع پارامترها با هم فرق داشته باشند. حالا می‌بینیم که چگونه کانستراکتور را اوورلود کنیم. در اکلیپس من کلاس استودنت را با 2 متغیر و 1 متد دارم. ابتدا پارامیترایزد کانستراکتور را ایجاد می‌کنیم. پس student بین پرانتز int number کاما string do name را تایپ کنید. بین آکولات رول نمبر مساوی نمبر را تایپ کنید. و نیم مساوی د نیم. پس ما کانستراکتور با 2 پارامیترز را داریم. حالا این کانستراکتور را فراخوانی می‌کنیم. پس در مین متد new student parenthesis semicolon را تایپ کنید. ما یک اشتباه می‌بینیم که می‌گوید کانستراکتور student تعریف نشده است. این به این دلیل است که ما کانستراکتور با 2 پارامیتر را تعریف کرده ایم و ما کانستراکتور بدون پارامیتر را می‌خوانیم. پس ما باید آرگومنتس را بگذرانیم. پس بین پرانتز 22 کاما این دابل کوتس رام را تایپ کنید. می‌بینیم که اشتباه برطرف می‌شود. حالا متد را می‌خوانیم. پس قبل از نیو شما student s is equal to new student را تایپ کنید. حالا با استفاده از object s ما method student detail را می‌خوانیم. برنامه را سیو و ران کنید. ما خروجی 22 و رام را می‌بینیم. حالا کانستراکتور با هیچ پارامیتر را تعریف می‌کنیم. پس student پرانتزها بین آکولات roll number is equal to 0 را تایپ کنید. و name is equal to in double quotes hyphen که no name است. پس حالا می توانیم کانستراکتور بدون پارامیترز را بخوانیم. پس student s1 is equal to new student parenthesis semicolon را تایپ کنید. این دفعه هیچ اشتباهی نمی بینیم چون ما کانستراکتور بدون پارامیتر را تعریف کرده ایم. سپس s1 dot student detail. برنامه را سیو و ران کنید. وقتی که کانستراکتور پیش‌فرض خوانده شود، در خروجی 0 و دش را می بینیم. این کانستراکتور اوورلودینگ می باشد. ما 2 کانستراکتورز با پارامیترز های مختلف داریم. هر 2 کانستراکتورز یک نام دارند. پس طبق نوع و تعداد پارامترها کانستراکتور خوانده می شود. حالا فواید کانستراکتور اوورلودینگ را می بینیم. فرض کنید حالا ما کانستراکتور با 2 پارامیترز را می خوانیم. پس student s3 equal to new student را تایپ کنید. حالا بین پرانتز فرض کنید من ابتدا name argument و سپس roll number را دادم. ببینیم چه می شود.
پس در دابل کوتس راجو، کاما 45. ما یک اشتباه که میگوید The constructor student with the parameter string, int is undefined را میبینیم. پس ابتدا constructor را تعریف میکنیم. پس student بین پرانتز string b name int r number را تایپ کنید. پس در اینجا اولین پارامتر string است و دومین پارامتر int است. سپس بین آکولاد رول نمبر مساوی r نمبر می باشد و name مساوی d name. برنامه را سیو کنید. حالا می‌بینیم اشتباه برطرف شده است. حالا متد را می‌خوانیم. پس s3.studentDetail. برنامه را سیو و ران کنید. ما خروجی 45 بر راجو را می‌بینیم. از اینجا ما می‌بینیم که وقتی که کانستراکتور را می‌خوانیم ما نباید نگران پارامترهایی که از آنها عبور می‌کنیم باشیم. چون به سادگی ما کانستراکتورز چندگانه را با پارامترهای متفاوت تعریف کرده ایم. پس کانستراکتور مناسب overloaded میباشد. حالا میتوانیم کانستراکتور که فقط یک پارامتر را دارد تعریف کنیم. آن رول نمبر است. پس این را تایپ کنید. student بین پرانتز int num بین آکولات رول نمبر مساوی num و name مساوی no name. حالا این کانستراکتور را فراخوانی می‌کنیم. پس student s4 مساوی new student را تایپ کنید. این دفعه فقط یک آرگومنت را می‌گذرانیم. پس 61 را می‌گذرانیم. سپس s4 dot student detail. برنامه را سیو و ران کنید. پس در خروجی رول نمبر را 61 و نیم را نو نیم می‌بینیم. همانطور که می‌بینیم proper overloaded constructor زمانی که new اجرا شود خوانده می‌شود. طبق پارامترهای مشخص شده proper constructor حالا overloaded شده است و این گونه constructor overloading انجام می‌شود. در این برنامه این موارد را یاد گرفتیم. در مورد constructor overloading، overload کردن constructor و استفاده از constructor overloading. برای ارزیابی خود constructors چندگانه برای class employee و overload کردن constructor ایجاد کنید. برای دانستن بیشتر در مورد Spoken Tutorial Project ویدیو را در لینک زیر ببینید. این خلاصه پروژه می باشد. اگر پهنای باند خوبی ندارید ابتدا دانلود و سپس مشاهده کنید. تیم این پروژه کارگاه آموزشی استفاده از Spoken Tutorial ارائه می دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می دهد. برای جزئیات به contact@spoken-tutorial.org ایمیل بفرستید. Spoken Tutorial Project بخشی از پروژه Talk to a Teacher می باشد که تحت پشتیبانی National Mission on Education از طریق ICT توسط MHRD دولت هند می باشد. اطلاعات بیشتر در spoken-tutorial.org/nmeict-intro موجود می باشد. به پایان این برنامه می رسیم. ترجمه و صداگذاری شبنم اقبال. با تشکر از شما.